تاریخ ایران. مرزهای دانش. برنامه استاد محیط طباطبایی. شنوندگان محترم، چند سال پیش از اون که نخستین مسجد اسلامی در بیت المقدس برپا شود، خداوند در نخستین آیه از سوره اسراء از این محل به نام مسجد الاقصی یاد می کند و نام این مسجد را مانند اسم مسجد الحرام مکه در قرآن کریم می نگریم. آیه این است: سبحان الذی اسری بعبده لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله لنریه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. پاک و منزه است خدایی که بنده خود یعنی محمد را شبی از مسجد حرام تا مسجد اقصی برد، مسجد اقصایی که پیرامونش را برکت داده ایم تا به او آیات خود را نشان بدهیم. به درستی که خداوند شنوا و بیناست. این سیر و سلوک مقدس که 1 سال پیش از هجرت رو داد و معراج خوانده می شود، این مکان را که پیش از آن هم در نظر ترسایان و رومیان و یهودیان به تناوب جنبه تقدس داشته، چنین عزت و جلالی بخشود که در آن مسجد سوم عالم اسلام ساخته شود و پیش از بنای این مسجد هم قبلگاه مسلمانان باشد، ولی تبدیل قبله از طرف مسجد الاقصی به جانب مسجد الحرام به هیچ وجه از اهمیت مقام قدوسی مسجد الاقصی نکاست، بلکه بعد از الحاق فلسطین به قلمرو خلافت اسلامی و بنای مسجد صخره و مسجد اقصی یکی از 3 حرم محترم مسلمانان شناخته شد. حرمی که حجگزاران از اونجا می توانند احرام ببندند و در صورت وجود مانعی و مشکلی از دریافت ثواب حج بیت الحرام در تاریخ گذشته اسلام احیانا مقصد و مطاف کسانی قرار می گرفت که از ادراک حج سال محروم شده بودند. در این باره حدیثی از حضرت پیامبر مروی است که فرموده رخت سفر جز به سوی 3 مسجد بسته نمی شود: مسجد الحرام و این مسجد من در مدینه و مسجد الاقصی. بعد از فتح دمشق و بنای مسجد دمشق، نام دمشق هم بر اسامی مکه و مدینه و بیت المقدس افزوده شد و به روایت از حضرت رسول هر 4 شهر را شهرهای بهشتی محسوب داشتند. در سال 15 هجرت، یعنی 2 سال پیش از وضع تاریخ هجری بود که مردم شهر بیت المقدس در برابر ابو عبیده جراح فرمانده مجاهدان اسلامی ناگزیر از تسلیم شهر شدند، ولی پیشنهاد کردند که این تسلیم به شخص خلیفه اسلام صورت پذیرد. خلیفه این تقاضا را پذیرفت و به اتفاق 1 تن غلام سوار بر شتری شد و خود را در طی چند روز از مدینه به ایلیا رسانید. ایلیا مخفف ایلیا کاپیتولینا نام رومی شهر بود که از 135 میلادی تا 637 جای نام سولیموس قبلی را گرفته که اون هم به نوبه خود از هیرو سولیمای یونانی مشتق شده بود.
برای مزید آشنایی شنوندگان محترم توضیح می‌دهم که هیروسولیما را یونانیان از یروشلیم مصری گرفته بودند که اون تلفظ قبطی اورشلیم کنعانی یا فلسطینی است که در تلفظ عبری این لفظ کنعانی را اورشلیم میگویند و این اسم پیش از این که بنی اسرائیل در این سرزمین اقامت اختیار کنند از طرف سالم یا سلیم کنعانی پادشاه یبوسی یا بیت المقدس برای بقای اسم خود به شهر یبوس نهاده شد و اون را شهر سلیم یا اور سلیم نام گذاردند. حضرت داوود بعد از غلبه بر مردم یبوسی اور سلیم در صدد برآمد. نام شهر را مدینه داوود یا شهر داوود به اسم خود بنامد، ولی نام قدیمی که شهر سلیم باشد بر مدینه داوود غلبه کرد و بنی اسرائیل نیز ناگزیر شدند از عهد سلیمان به بعد اون شهر را به همون نام دیرین کنعانی خود فقط با تغییر سین به شین ذکر کنم. نام قدس و بیت المقدس را مسلمانان پس از غلبه بر ایلیا به تحریک کعب الاحبار تازه مسلمان در محل ایلیا نهادند و متدرجاً نام رومی ایلیا فراموش گردید و بیت المقدس نام مشهور اون شهر گشت. اینک بی مناسبت نیست که بدانیم پیش از سال 637 این محل چرا بدین صورت ویرانی در آمده بود. وجود صخره عظیمی در زیر گنبد مسجد الصخره فعلی که همون صخره نهفته در زیر خاشاک روز ورود مسلمانان به بیت المقدس باشد گواهی میدهد که در عهد یبوسی های کنعانی نیز این محل مانند کعبه قبل از اسلام پرستشگاه مردم فلسطین بوده است. چنان که مورد قبول مورخان است یبوس فلسطین پیش از اون که به دست سپاهیان داوود مغلوب و تسلیم شوند دارای تمدن متناسب با میزان رشد اجتماعی آن عصر بودند و در آن تمدن حکومت، تجارت، صنعت و دیانت وجود داشت و این مظاهر تمدن بعدها در وضع زندگانی بنی اسرائیل که تازه از مرحله صحرانشینی میخواستند وارد مرحله شهرنشینی شوند تأثیر کاملی بخشید. در این صورت هیچ بعید نیست که محل هیکل سلیمان یا حرم شریف قدسی امروز پیش از عهد ورود یهود به بیت المقدس هم معبد فلسطینیان بوده که بعدها کیفیت تازه‌ای پیدا کرد. کشف پاره سنگی چند سال پیش در صحن حرم شریف که بر اون خط فینیقی نوشته شده بود باید دلیل این معنا دانست و نباید با توجیهات دیگری زمان این اثر سنگی را به دوره‌های بعد عقب آورد. در زمان حضرت سلیمان در این محل معبدی ساخته شد که از 1007 قبل از میلاد تا 587 قبل از میلاد به اختلاف وضع و حالت پرستشگاه یهود و سایر طوایف بنی اسرائیل بود. این معبد در سال 586 ویرانه شد و بابلی ها این دسته از سکنه فلسطین را که قبلا از بین النهرین به فلسطین کوچیده بودند به سرزمین اصلی حضرت ابراهیم که کلده باشد کوچانیدند. بعد از سقوط بابل و غلبه کوروش که یهود توانستند به فلسطین برگردند تا زمان اردشیر اول هخامنشی معبد مخروبه را متدرجاً از نو بنا کردند و این بنای دوم که در 515 قبل از میلاد بنایش به پایان رسید تا سال 70
بعد از میلاد بارها دستخوش ویرانی و بی احترامی و تجاوز به دست بطالسه سلوکی ها، رومی ها و دیگران شد و پس از 585 سال پایداری در برابر شدائد به دست تیتوس پسر وسپازیان رومی افتاد که شهر را کاملا ویران ساخت و خانه را از پای درآورد و در آنجا کسی جز یک دسته ساخلو رومی اقامت نداد. تاریخ ایران. کوشش‌های بعدی یهود برای اینکه وسیله جهت بازگشت و اقامت به اورشلیم پیدا کنند پیوسته با غضب رومی‌ها روبرو می‌شد و آدریانوس در سال 135 میلادی شهر اورشلیم را چنان از حیز آبادی خارج کرد که تبدیل به ده کوچکی شد که در آن نه یهودی و نه مسیحی حق اقامت داشت و فقط یونانی بتپرست میتوانست که در اونجا ژوپیتر و ونوس را بپرستد. جای معبد یهود را دستور داد که زیر تل خاکی از انظار مستور بدارند و بر فراز اون دو بتکده بنیاد کردند که در یکی مجسمه مشتری یعنی ژوپیتر و در دیگری مجسمه زهره یا ونوس قرار داده شد و نام سولیموس را که مخفف هیروسولیمای یونانی باشد به ایلیا کاپوتلینا تبدیل کرد و ایلیایی که ما ذکر کردیم مخفف این اسم است. بعد از اون که قسطنطین امپراتور روم قبول دین مسیح کرد، مادرش سنت هلن به ایلیا آمد یعنی شهر بیت المقدس و کلیسای قیامت را بنا کرد و بنایی را که رومیان در روی صخره قبلا برپا کرده بودند ویران نبود و اون را زبالدان شهر ایلیا قرار داد. در عهد ژولیان که مخالف عیسویان بود، یهود خواستند در اونجا اثری از خود به وجود آورند، ولی به واسطه آتش سوزی مهیبی که مسیحیان اون را حمله بر اعجاز دینی خود می کردند کار بنا چندان عقب افتاد تا دوباره عیسویان مالک الرقاب شدند و یهود را کاملا از فلسطین بیرون کردند. در 530 میلادی کلیسایی به نام کلیسای مریم عذرا در محل مسجد اقصی ساخته شد که در 612 پس از غلبه ایران بر روم و تصرف ایلیا به دست خسرو پرویز این کلیسا هم خراب شد و مسیحیان خرابی اون را به یهود نسبت دادند. وقتی هراکلیوس غلبه کرد و پیاده از قسطنطنیه به ایلیا آمد، تنها فرصت تجدید کلیسای قیامت را پیدا کرد، ولی محل صخره به همان صورت ویرانی و زبالدانی خود باقی موند تا اون که پس از 500 سال ویرانی به دست مجاهدان اسلامی از زیر خاک و خاشاک بیرون و به صورت مسجد الاقصی در آمد. از 637 تا 1099 یعنی غلبه صلیبیان در مدت 462 سال به طور متوالی در ظل حکومت اسلامی بوده. از 1099 تا 1187 یعنی 87 سال در اختیار صلیبی ها بوده و از 1187 یعنی غلبه صلاح الدین تا 1917 یعنی غلبه انگلیس ها بر اونجا در مدت 730 سال متوالی در دست مسلمانان بوده. از 1922 به بعد حمایت فلسطین از طرف جامعه ملل به دولت انگلیس واگذار شد. به بعد تاریخش تقریبا معلوم شماست، منتها یک مطلب است: در تمام این مدت بنای مسجد با همه شکوه و جلال خودش باقی بوده است و به وسیله یک هیئت مسلمانی از مردم بیت المقدس به نام مجلس اعلای اسلامی اداره می شود.
برمیگردیم به موضوع سرگذشته. مسجد الاقصی در دوره اسلامی بعد از ساخته شدن مسجد، عبدالملک مروان مسجد صخره و مسجد اقصی را بدین صورت جداگانه که امروز وجود دارد بنا کرد. بدین ترتیب که عبدالملک پس از مشورت با مسلمانان خراج 7 سال مصر را اختصاص به بنای مسجد اقصی و مسجد صخره داد و در پایان بنا 100,000 دینار از وجوهی که برای ساختمان مسجد اختصاص داده بودند اضافه درآمد. عبدالملک خواست این مبلغ کلان را به کسانی که متولی و ناظر تعمیر بودند جایزه بدهد. ایشان نپذیرفتند و از او خواهش کردند که به کار خیری مصرف کند. عبدالملک دستور داد که زر را گداختند و بر سطح خارجی گنبد و درهای مسجد اندودند. هنوز اسم عبدالملک مروان با خط کوفی بر مقرنس‌های زیر سقف گنبد صخره از داخل دیده می شود. پس از اینکه مسجد صخره بدین صورت ساخته و پرداخته شد، مزار و مطاف مسلمانان جهان قرار گرفت که در بنای اون جمال معماری اسلامی را که از آمیزش ذوق عربی به هنر ایرانی و شیوه رومی به وجود آمده بود و این بنا را همواره از نظر تحسین و اعجاب می‌گذرانیدند. یعقوبی مورخ شیعی چنین می‌پندارد که عبدالملک پس از آن که عبدالله زبیر بر مکه مستولی شد و ادعای خلافت کرد، خواست مردم را از سفر به حجاز برای ادای فریضه حج از بیم بیعت به ابن زبیر باز دارد و همین امر سبب شد که مسلمانان پس از وقوف بر نیت عبدالملک در بنای مسجد صخره و مسجد الاقصی برآشفتند، ولی عبدالملک توانست آنان را به این اشاره‌ای که در گفتار حضرت رسول بود قانع سازد که لا تشد الرحال الا الى 3 المسجد الحرام و مسجدی هذا و مسجد الاقصی که قبلا هم عرض کرد. اما مسجد الاقصی که پس از اتمام بنای مسجد الصخره در جنوب اون به چند صد متر فاصله ساخته شد، بنای اون تا عهد خلافت ولید پسر عبدالملک به طول انجامید و شاید همون نکته‌ای که یعقوبی در بنای مسجد صخره نسبت به مسجد الحرام از نیت عبدالملک ذکر می کند، در بنای مسجد الاقصی هم نسبت به مسجد مدینه به خاطر او خطور کرده باشد. بر این مسجد حوادث بسیاری در اثر زلزله ها، تندبادها و باران ها گذشته که در آن تغییراتی پدید آورده است. درهای این مسجد در عهد امویه به اوراق سیم و زر پوشیده بود و در زمان منصور عباسی که زلزله مسجد الاقصی را ویران کرد، با کندن روپوش زرین درها و سکه زدن پول برای تعمیر اون به دست آورد. بار دیگر زلزله در عهد مهدی عباسی اون را ویران کرد و مهدی در صدد تعمیر برآمد و در این موقع بود که از طول مسجد مقداری کاستند و بر ارزش افزودند. در دوره فاطمیون باز زلزله اون را از پا درآورد و از ظاهر و لإعزاز دین الله فاطمی چند رواق از پیرامون اون کاست و گنبد فعلی را با 7 دری که اکنون به سوی شمال باز می شود او ساخت و نام از ظاهر لدین الله با خط کوفی به زر بر پیشانی طاقی که طرف شمالی گنبد مسجد بر آن قرار دارد نوشته شده است. در زمان مستنصر فاطمی که ناصر خسرو علوی از مسجد الاقصی دیدن کرد و در سفرنامه خود وصف بسیار زیبایی از آن آورده است، نمای شمالی این بنا را تجدید کردند. در این تعمیرهای عصر فاطمی آثار هنر، معماری و روسازی و نقش و نگار ایرانی در کیفیت مظهر فنی این بنا
تأثیر کاملی بخشیده است، چنان که انسان وقتی داخل مسجد می شود احساس می کند که در یک مسجد ایرانی وارد شده است. وقتی صلیبیان قدس شریف را اشغال کردند و مرتکب یکی از بزرگترین جنایات تاریخی یعنی کشتار 90,000 مسلمان ساکن قدس شدند و در درون مسجد از پناهندگان چندان خون ریختند که برکه‌ای به وجود آورد، در اون موقع مسجد الصخره را تبدیل به کلیسا کردند، ولی مسجد الاقصی را به مناسبت وسعتی که داشت به چند قسمت تقسیم کردند که در یک قسمت اون کلیسا و در قسمت دیگرش مسکن شوالیه‌های هیکل و در قسمت سوم انبار ذخیره خود را به وجود آوردند و برای توهین این مکان مقدس شبستان زیر بنا را اصطبل اسبان خود کردند. وقتی سلطان صلاح الدین ایوبی بیت المقدس را پس از 100 اشغال غاصبانه مسیحیان از دست آنان بیرون آورد و مسیحیان را به سلامت اجازه داد از قلمرو حکومت او خارج شوند، در اون روز دستور داد مسجد الاقصی را به صورت اصلی خود برگردانند. تاریخ ایران